مجسمه کاملا بی‌شرم و حیاست. امروز اول از همه اومدیم محل پرش اسکیبازا توی شهر اسلو. این یکی از معروف‌ترین جاهای دیدنی شهر اسلوه. قطار اومدیم رسیدیم به مرکز شهر که بریم وسایلمون رو بذاریم هتل و انقدر سرد بود و بارون میومد که من همونجا توی ایستگاه جاکتمو در آوردم، شلوار پوشیدم و دوباره سرد و گرم شدیم. از اون کشور هلند که خواستیم بیایم بیرون هوا گرم شد و اونجا لباسای خنکمون رو برای همین پوشیده بودیم، ولی چون اومدیم اینجا دوباره سرد شد و مجبور شدیم لباس گرممون رو بپوشیم. ما می‌خوایم بریم این تو ببینیم آب میتونیم بگیریم بخوریم یا نه. تا الان یه بار تو فرودگاه یه بار تو ایستگاه قطار رفتیم آب بگیریم، دیدیم آباشونو میدن یه بطری کوچولو $4. گفتیم چه خبره، حالا بریم شاید اینجا گرون فروشه. حالا بیایم اینجا که وسط. آره دیگه تو فرودگاه همیشه گرونتر عزیزم. اینجا هم قیمت نداره، یا مفته یا تو پاچه است. جا خب واحد پولشون نوک میزنه و هر 10 تایش حدوداً میشه $1، مثل سامانی تاجیکستان. اینجا هم الان این ریزه میزه رو گفت $3 و اون بزرگش هم 60 تا، یعنی $6. $6 یا بطری آب. ما اومدیم داخل یه خونه، اینجا اتاق گرفتیم. این از اتاق ما و خیلی زیباست، فوق‌العاده زیباست، مثل که یه آپارتمان نمیدونم 3-4 خوابه است. طرف هر اتاقشو درست کرده داده اجاره. خیلی هم شیکه، یعنی واقعا قشنگ درست کرده. بعد تازه منظرمون هم خیلی خوبه. منظرمون رو به این ساختمان‌های گوگلی مگولی اسلوه. دستشوی همش اینه. دستشوی و حمام و لاندری. بسیار عالی. الان با این اتوبوسه اومدیم قسمت جنوبی شهر، یه جایی به اسم بیر پلس داریم میریم نیمه دوم نیمه نهایی بازی هلند و انگلیس رو ببینیم. اینجا اسمش هست تیجوول هولمن. الان اینجا چقدر باحاله این. کفش رو نگاه کنین شبیه المپیکه. 5 تا حلقه داره. اینم خواستم بهتون بگم یه اپی هست به نام اپ روتر که یکی از دوستانی که نروژ زندگی میکرد بهمون یاد داد، اطلاعاتشو داد. اینجا اپشو براتون میذارم RUTER. اینجا میتونید پس روزانه یا پس هفته‌ای بگیرید. ما الان پس روزانه 24 ساعتشو گرفتیم 127 نوک که میشه حدوداً $13، 12.70 و دیگه با هر اتوبوسی، هر مترو، قطار، چیزی که اینجا هستش میتونید سوار بشین و ازش استفاده کنید تا 24 ساعت. فکر کردم اومده اروپا. بابا دمش گرم، اینا واقعا مایو اینجا از بین رفته، از مد افتاده. بازی 1-1 مساوی بود. انگلیس دقیقه 91 گل زد و فینال شد بین اسپانیا و انگلیس که چند روز دیگه توی برلین میبینیم. حالا دوستمون رو معرفی کن. جی اینجا دوست عزیزمون مهتاب رو میبینیم که الان چند سال اینجایی؟ 4 سال اینجاست. از دنبال کننده های خوبمونه، خودش و مادر پدرش و قراره کلی به همون اطلاعات خوب بده از کشور دومش. مهتاب خودش 18 سالشه، اینجا درس میخونه و قراره کلی از تجربیاتش استفاده بکنیم، هم خودش هم مادر پدرش. و اون اپلیکیشنی هم که بهتون گفتم خود ایشون به معرفی کرد. بریم با هم اینجا رو تجربه بکنیم.
قایق الان رد شد. مهدب جون گفتی چیه این قایقا؟ ما این قایقا رو میتونیم با این کارت اتوبوسی که میگیریم، یعنی روتر کارت، میتونیم اینا رو سوار بشیم. اینکلود هستش توی این پس روزانه. دوباره برگشتیم. از صبح اومدیم همون جایی که دیشب اومده بودیم برای دیدن فوتبال، اما این دفعه اومدیم سر بزنیم به آفیس گوگل این شهر اسلو. اوناییتون که نمیدونید، ما معمولا به خاطر اینکه حسین گوگل کار میکنه، معمولا با بجش همه گوگل ها رو میتونیم بریم ببینیم و چون ساختمان‌های گوگل تو هر کشوری دکوراسیونای اون کشور رو داره و همچنین غذاهای محلی اون کشور رو سرو میکنن، ما خیلی دوست داریم که هر کشوری رو که میریم و گوگل هم داره به گوگلش سر بزنیم و ویدیوشو برای شما هم بگیریم. امروز یکم هم دیر زدیم بیرون به خاطر اینکه یه سری کارهای ادیت و نمیدونم هماهنگی سفر و اینجور چیزا بود. همچنین استراحتمون رو بعد یه ذره می‌کردیم چون که خیلی وقت خود سفرمون فشرده بود و حالا دیگه وقت ناهار تقریبا. میریم گوگل ناهارمون رو می‌خوریم، بعد میریم گشت شهریمون رو شروع می‌کنیم. این کلن این قسمت همه این شرکت‌های تکنولوژی توش قرار دارن. می‌بینین که اینجا سامسونگ رو داریم، یه سری شرکت‌های تکنولوژی دیگر رو داریم. بعد اون باری هم که دیشب اومدیم فوتبال رو توش دیدیم تو همین ناحیه بود، واسه همین کلن همه توی اون بار انگلیسی حرف می‌زدن، به زبان انگلیسی سفارش میدادن، چون که کلن قسمت بین‌المللی شهره. و اینجا جنوب اسلوه که اسمشو دیروز بهتون گفتیم. آفیس گوگل رو نوشته این توه ولی هنوز نفهمیدیم کجاش باید بریم. از این آقا پرسیدیم، اومد دفتر گوگل رو بهمون نشون بده. این هم از ساختمونی که دفتر گوگل طبقه 4شه. وارد آفیس گوگل شدیم. اینجا یه دونه موس گذاشته، نمیدونم حالا واقعا اینجا موس داره، احتمالاً داره دیگه. گوگل کلاود روش آویزون کرده و اونجا بالاش نوشته نروژ آفیس نروژ و دیگه اینجا هم یه دونه قایق گذاشته. حسین هم که داره بج منو میگیره. بج مهمان این کارو گرفتم. این هم از دوچرخه تیم پیکسل. این چه باحال، تیم پیکسل اینجاست. گوشی گوگل پیکسل که سالهای سال ما استفاده کردیم. این گوشی من پیکسل. اینجا حالت نشیمن درست کردن، گوگل چوبی شطرنج. آره. گیم روم شطرنج داره اینجا. اینجا هم کلی بازی‌های کارتی و اینا هست. شطرنج و اینجا نگاه کن، یوتیوب تیوی. بالشتکاش روش نوشته یوتیوب. یوتیوب تیوی دیگه. شما میتونید ما رو از داخل تلویزیون‌های ببینید. البته یوتیوب تیوی با خود یوتیوب فرق داره ها. یه چیزیه که کلا میتونی ازش شبکه‌های تلویزیون آمریکا رو ببینی و مثلا به جای اینکه کابل تلویزیون داشته باشی، به جای اینکه کیبل بخری یوتیوب تیوی بخری. توی آمریکا رایجه، حالا نمیدونم جای دیگه هم هست یا نه، ولی یوتیوب عادی هم که دیگه ما رو دارین از توش می‌بینید. اینجا هم فکر کنم یه میتینگ بزرگشونه که جلسه‌های بزرگترشون اینجا برگزار میشه. سمینار و اینجور چیزا. سخنرانی. اونورم یه همه گذاشتن که سخنران بعد از اینکه خسته شد بره چرت بزنه. جالبه با اینکه اینقدر آفتابی نمیشه ولی تم چت رو نمیدونم از این صندلی ساحلی ها گذاشتن. ممکنه نتونن آفتاب بگیرن، شاید تو آفتاب میتونن.
ببینید اینجا هم خیلی تم قشنگی داره، یه دوچرخه گذاشته که مثلا پرید روش. این دوچرخه ها خیلی مرسومه توی کالیفرنیا، اون گوگل اصلیه در واقع هدکوارتر که با دوچرخه میرن این برون. برای اینکه از این ساختمون بری به جلسات توی ساختمون دیگه برسیم میتونی بپری پشت دوچرخه برسی. حتی دوچرخه‌اش رنگیه، فقط سبز نیست. اینم غذاهاشه. این قسمت هم قسمت سالادشه که تقریبا داره تمام میشه. ما خیلی دیر رسیدیم، کلا یه رو قبل از اینکه قضیه رو تدوین کنن رسیدیم. اینجا سالاد میده است. اینجا هم قسمت نشیمن گوگله که با چوب اسکی دیزاین شده. این هفته کلا یخچال و آشپزخونه و رستوران و همه چیش به نسبت خالی تره، به خاطر اینکه گفتن که این هفته مثلا یکی 2 روز تعطیل بوده و اکثرا رفتن مسافرت. اینجا اتاق بازی اصلیه، نه اونجا. نگاه از این بازی‌های نمیدونم چجوری باید روشنش کنم، ولی پینگ پونگ، فوتبال دستی. این هم جعبه گوشی پیکسل 8 پرو. نگاه جعبه پیکسل ها وقتی میخرید این جعبه ها میاد. اینجا رو ببینید، اینجا هم یکی از میتینگ رومای دیگه گوگله، این آفیس گوگل، و ببینید کلی لوگو گذاشتن، با لوگو اینا رو درست کردن. اینطور رو بکنم. از دفتر گوگل اومدیم بیرون، حالا همون فضایی که دیشب داشتیم توش راه میرفتیم ببینین تو روز چقدر زنده تر و باحال‌تره. اون بر آبم چه چیزای قشنگی داره، ساختمونای قشنگی داره. ببین اینجا نوشته بازی‌ها فضای آزاد پخش میشه. البته که ما دیشب اینجا بودیم خبری نبود رو این صحنه، ولی احتمالاً فینال رو اینجا پخش میکنه. خانمه که افتاده اینجا چقدر بی‌تربیت و بی‌حیاست. واقعا من دیگه اینجا یه قدمم نمیمونم، یه لحظه هم نمیمونم. بی‌حیا. همینجوری زبان انگلیسی میشنوی، اسپانیایی میشنوی، فرانسوی میشنوی. اینجا بین المللی ترین نقطه اسلو فکر کنم، جایی که همه شرکت های خارجی هستن. کلا وایکینگی این منو کشته. بدآموزی داره ها، خدایی بدآموزی داره. کل سطح شهر هم خوره. جنگ سر خانومه. اینجا که الان اومدیم مرکز شهر، یه خیابونه به اسم کارلز یوهانس که شلوغ‌ترین و زنده‌ترین قسمت شهره. طبیعتش قشنگه.
تابستون و اینکه وایکینگ و اینا رو میان میبینن دیگه. موزه های وای نه خودشونو نمیبینی. میریم دیگه حالا. دوباره مهتاب عزیزمون اومدش پیشمون، این دفعه با مادر عزیز و گرامیشون. درود به همگی، خوش اومدید به این ویدیو. خودتون رو معرفی کنیم. من آمیتیس هستم، اینجا اسلوه، وسط شهر هستیم، در خدمتتونیم. مرسی. خیلی ممنون. قراره که ببرن جاهای خوب اسلو رو بهمون معرفی کنن و باشون راجع به زندگی تو این کشور گپ بزنیم. آره کلی اطلاعات خوب برای زندگی توی اسلو هم قراره بهمون بدن که تو همین ولاگ براتون میذاریم. بریم بچرخیم. اینجا رو بهش میگن میدون دانشگاه و اینجا دانشکده حقوقه. توی همین خیابون کارل یوهانس که الان داشتیم توش قدم میزدیم. دوستان عزیز، اینجایی که هستیم قصر پادشاهی نروژ هست و این بالکنی که شما میبینید پشت سر من خیلی معروفه به خاطر اینکه در روز استقلال نروژ که 17 می هست همه گروه‌های و دسته‌هایی که قراره بیان معمولاً از مدارس نروژ و دبیرستانا رژه میرن اینجا و میان از این میدون دور میزنن و این جلو با خانواده سلطنتی دیدار میکنن و روز خیلی جالبیه. این خیابون معروف کارل یوهانه که وسط شهر اسلو هست و این قصر هم بالاترین نقطه‌شه روی تپه. حالا میشه برامون بگین که کلا این کشور چه جوری میگرده؟ مخارجش از کجا، از طریق چه صادراتی میچرخه؟ ما اینجا یه سری صادرات مهمی داریم مثل نفت و ماهی سالمون نروژ به همه جای دنیا صادر میشه و خب کشور نفتخیزی، نفت داره، حالا نه به اندازه خاورمیانه ولی صادرات نفت و گاز داره که البته پول اون برای داخل کشور استفاده نمی‌کنن، پس انداز می‌کنن یه جوری این پولو، یه سرمایه ملیه که برای مواقع ضروری ازش استفاده می‌کنن و برای نسل‌های آینده. چقدر عالی. بعد رئیس پارلمان هم گفتین بله یه چند سالی هست که ما این افتخار رو داریم که از هموطنای عزیزمون آقای مسعود قرهخانی رئیس پارلمان این کشور هستن و قرار باشه قانونی تصویب بشه، ایشون باید تایید بکنه و هر هفته با پادشاه جلسه دارن، هفته یک روز، و درباره اتفاقایی که قراره بیفته، تصمیمایی که قراره بگیرن همیشه مشورت میکنن، صحبت میکنن و به نتیجه میرسن. بعد این پادشاه اینجا قدرت داره در کل یا نقشش مثلا تشریفاتیه مثل خیلی جا؟ بله در نروژ در واقع نقش پادشاه سمبولیک هست و پارلمان هست که همه کارا رو انجام میده. این مجسمه‌ای هم که اینجا جلوی قصر سلطنتیه همین کارل یوهانه که کل اون خیابون روبرویش به اسم خودشه، به همین اسم کارل یوهان گذاشته شده. این شخصیتیه که در واقع شاه نروژ بوده. نروژ از اوایل قرن 14 تا اوایل قرن 19 دست دانمارک بوده، یعنی با دانمارک یک کشور بوده. قبل از اون مستقل بوده و البته که سلطنتش رو وایکینگا تأسیس کرده بودن، ولی بعد که دیگه با اروپا میاد بیشتر ادغام میشه میفته دست دانمارک و کلا 500 سال دست دانمارکیا بوده. اما بعدن که ناپلئون شروع میکنه به کشورگشایی، دانمارک با ناپلئون همکاری میکنه و بعد از اینکه ناپلئون شکست میخوره توی کنگره وین میان اول نروژ رو مستقل اعلام میکنن ولی بعد میگن که بعد جزء سوئد باشه و حالا این شخصیت کارل یوهان میشه شاه هم سوئد هم نروژ و توی نوشتن قانون اساسی نروژ نقش زیادی داشته، به خاطر همین مجسمه‌اش رو گذاشتن جلوی قصر سلطنتی. هرچند که بعدها دیگه نروژ کلا از سوئد هم مستقل میشه، اوایل قرن 20 این اتفاق میفته و شاه کنونیش که در بزرگش اون موقع میشه شاه و سلسله کنونی رو تأسیس میکنه، همچنان این سلسله بر این کشور داره حکومت میکنه که همونطور که گفتن بیشتر هم تشریفاتیه. ببینید سربازای لندن توی بوت‌های قرمز با جای قرمز وای میستن، ولی سربازای شاه نروژ مشکی میپوشن و توی یه جای خاکستری وای میستن.
ایشون ملکه نروژ هستن. من میگم چرا اولی مجسمه که با لباس پوشیده هستش. تا الان ما هر چی مجسمه دیدیم همه بدون لباس و زیر لباسی بود. نگو دیگه ایشون ملکه است. ملکه است دیگه، حسابی لباس تنش کرده. فقط شاه میتونه ببینه. اینجا همین پارک پشت قصر سلطنتیه، داریم توش قدم میزنیم. حالا من یه سوال داشتم از شما. اینجا با توجه به اینکه خب هواش بیشتر سال از نظر ماها که به عادت به چیز دیگه داریم شاید زیاد مدفوع نباشه بله. و اینکه فوق العاده گرونه. ما هرچی قیمت اینجا دیدیم شاید 2 برابر یا بیشتر آمریکا بوده حتی. درسته. چجوریه که همچنان جای جذابیه برای مهاجرت برای ایرانی‌ها؟ چجوریه که میان افراد و راضی‌ان از زندگیشون؟ چه جاذبه هایی داره که آدما رو اینجا نگه می‌داره و نمیرن جای دیگه زندگی کنن؟ خب ببینید، نروژ یک کشوریه که در رفاه اجتماعی سرآمده، تقریبا یک کشور مطرحی از این بابت، برای اینکه امکانات رفاهی که به شهروندای کشورش میده در سطح خیلی بالاییه، یعنی استانداردشون خیلی بالاست. و مثلا برای یک بچه‌ای که توی نروژ متولد میشه تا سن 18 سالگی همه امکانات از نظر پزشکی، مدرسه و تمام چیزایی که شما فکرشو بکنید، حتی مایحتاج زندگی برای بچه‌ها هزینه در نظر میگیرن و براشون رایگانه. بعد این خودش یه جذابیت خیلی بزرگه و بعد از سن 18 سالگی هم امکانات خیلی خوبی میدن، حتی برای خانوما. اینجا کشور بچه‌ها و خانوماست. یعنی شما نمیبینید کسی که حتی یک مادر تنهاست با یک بچه و نگرانی از این داشته باشه که درآمدم کمه، نمیتونم هزینه هامو بدم. اصلا همچین چیزی وجود نداره اینجا. برای اینکه دولت امکاناتی گذاشته که شما حتی اگر از کارتون بیکار میشید به شما در اندازه که نیاز ماهیانتون هست پول میده. شما نگران این نیستید و براتون کار پیدا میکنن با توجه به توانایی هایی که شما دارین، تحصیلاتی که شما دارین و حتی چیزی که آرزوشو دارین. یعنی شما اصلا از شغل قبلیتون راضی نیستین. این برای همه است، نه فقط برای جوونا، برای همه. حتی برای من اینجوریه. من اگر از شغلم راضی نباشم، دوست نداشته باشم، میتونم برم تقاضا کنم و کلاس بگیرم، دانشگاه بگیرم، برم یه رشته بهتری که دوست دارم رو بخونم و برم تو اون زمینه کار کنم. این امکانات رفاهی اجتماعی که دولت میده به نظر من این بزرگترین جذابیتیه که هر آدمی دلش میخواد که توی یه همچین فضایی زندگی کنه و این امکانات رو در اختیار داشته باشه برای رشد، برای پیشرفت و برای آینده بچه‌ها. به نظر من یعنی فکر همه چیزو کردن در واقع. اما چجوریه مثلا کلا اینجا بیشتر سوسیالیستیه؟ یعنی بله. معمولا میگن که آمریکا برای کسایی که خیلی بلند پروازانه فکر میکنن و میخوان خیلی دیگه پیشرفت کنن بهتر از اروپاست. به نظر شما اینجا بسترش فراهم هست یا اینکه مثلا این درآمدایی که آدما دارن فقط در این حده که بتونن با این گرونی زندگی خوبی داشته باشن ولی خیلی دیگه بلند پروازانه نمیتونن فکر کنن؟ بالا ولی نه بلند پروازانه. چرا؟ به خاطر اینکه سیستم اجتماعی نروژ بیسش مالیاتیه که ما میدیم، شهروندا میدن. پس هولوش اجاره خونه میشه؟ هولوش اجاره خونه توی اسلو گرونتره. ما اینجا تقریبا از 15,000 تا شروع میشه. اگه مثلا یک شغل خیلی عالی توی شرکت نفت داشته باشید در سال میتونید خب خیلی چیزی که میگیرید خیلی بیشتره. این میانگین 1500 که گفتیم برای خونه چند خوابه است؟ ببین اینجا خونه ها با امریکا اصلا فرق میکنه که وقتی من میگم خونه یک خوابه منظورم این نیست که یک اتاق خواب داره، هیچ اتاق خوابی نداره. در واقع این سالونی که شما مثلا واردش میشید و ما به عنوان حال میگیم خودمون تو فارسی، این میشه هم اتاق خواب هم اتاق نشیمن. یعنی استودیو، ما بهش میگیم استودیو. رسیدیم به ویگلند پارک ویگلند. یه پارک مجسمه هاست، مجسمه هایی که جنبه های مختلف زندگی رو نشون میدن.
و دلیل انتخاب این اسم هم به خاطر سازنده این مجسمه هاست به نام گوستاو ویگلاند که برای همین اسمشو گذاشتن پارک ویگلاند. و از همون اول مجسمه جلو یه مجسمه کاملا بی‌شرم و حیاست و حالا دیگه در کل می‌بینیم چیزای مختلف زندگی از جمله بچه داری و نمیدونم نگاه این یکی رو ببین، پدر و مادر و بچه، این یکی 1000 تا بچه دارن از سر و کوله این میرن بالا، فکر کنم داره بهشون شیر میده. یا دارن چیکار میکنن دست جمعی؟ کاش یه راهنمایی بود، یه توضیحی چیزی بفهمیم هر کدوم از اینا چه معنی داره. مثلا اینا چند نفر با هم دیگه یکی رو گرفتن بالا، مثل ما که تو تولدا مثلا متولد و از وقتا میگیریم رو دستمون میبریم بالا. اینا همه ریختن سر یکی، دارن چیکار میکنن؟ اوه دارن دعوای دست جمعی میکنن. خیلی هاش دعوا دارن با هم، نگاه اینم باز دوباره دعواه. اینا با هم دیگه قهر کردن الان. اینجا غم و اندوه و شکست رو نشون میده. رسیدیم به مجسمه چرخه زندگی. مجسمه داره چرخه زندگی رو نمایش میده، یه خانوم یه آقای با بچه هاشون. داره سعی میکنه روی خط بره. این خویو اینجا هم یه کافه است که داخلش میتونی چیز میز بگیری بیای بیرون توی این فضای با صفا بشینی بخوری. آب جو هم اینا دارن میزنن. فضای باحالیه وقتی آفتاب باشه. بریم حاجت خانه. اینجا توی باجه‌های تلفن کسایی که کتاباشون رو نمیخوان جا درست کردن میارن اینجا میذارن و کسایی که کتاب خیلی دوست دارن میان اینجا کتاب برمیدارن و بعد یه کتاب دیگه به جای اون کتابی که برمیدارن بذارن یا بخونن و برگردونن. آره. خب پس مجانی رایگان میان توی قسمت باجه‌های تلفن کتابشون هم میذارن. میبینیم اینجا رو آبینم از داخل اینجا یه دختر کوچولوی گوگولی هم رفته. اینجا کتابا رو گذاشتن. کوچولو هم داره اینجا بازی میکنه. باز دوباره سوار این اتوبوسای ریلی شهری میشیم که بریم سمت مقصد بعدی. خب حالا برگشتیم به مرکز شهر. این دفعه اومدیم انتهای شرقی همین کارل یوهان که قبلا بودیم. این قسمتش یه قسمت دیگه از مرکز شهره که خیلی از جاذبه ها اینجاست، من جمله این کاتدرال اصلی اسلو، کلیسای اسلو که از اینجا داریم بالاش میبینیم. اولین باری که توی
توی شهر اسلو تو همین نقطه یک کاتدرال ساخته شده، توی قرن 12 بوده و بعد خراب شده. تمام کاتدرالایی که حالا اینجا ساخته شده خراب شده. این کاتدرالی که الان اینجا می‌بینید توی قرن 17 ساخته شده، تو قرن‌های 19 و 20 هم بازسازی شده و الان به شکل بازسازی شده میتونید ببینید. اینجا کتابخونه مرکزی شهره که معماری جالبی داره. پاتوق تینیجراست که بیان دور هم باشن و یه چرتی هم بزنن و این طرف درس میکنم کتاب بخونن نه فقط چرت بزنن. آره و این طرف هم آپرا هاوس، یکی از معروف ترین ساختمونای شهر اسلوه و اون بالاتون بالکنش ویو خیلی خوبی داره که میخوایم الان بریم اون بالا. پشت من اینجا سونا هستش که یه سری از این سوناها تو سرجاشون هست و یه سریاشون هم حتی توش موتور داره که آدم میتونه باهاشون مثل قایق ببره وسط این تنگه. و توی نروژ این سوناها خیلی معروف هستن به خاطر اینکه حالا هم تو تابستون هم مخصوصا تو زمستون وقتی که هوا خیلی سرد و منفی 20 درجه است، مردم میرن تو سونا، اونجا مشروبشون رو میزنن، بعد میپرن توی آب یخ. اینا نگاه کن چند نفر رفتن پریدن تو آب. این موزه مونکه که یه نقاش معروف نروژی بوده و کل این موزه نقاشی های اونه. اون بالاشو میشه رفت که بریم از اون بالا شهر رو ببینیم. حالا وارد لابی موزه مونک شدیم. این نقاشی اسپریته مونکه که خیلی معروفه و به فارسی میشه همون جیغ که حالا وارد موزه که بشیم میتونیم ببینیم. و قیمت های بلیط ها چقدره مهدا؟ قیمت بلیط برای از 0 تا 17 سال رایگانه و برای بزرگسال 180 کرونه نفری. یعنی $18. خب بریم یه چرخی داخل موزه بزنیم. اینجا نوشته هر طبقه چیه. طبقه 13 اسکای بارشه که میخوایم بریم ببینیم و در کنار این عکس معرفی کرده. اینجا هم گفته که زیر 25 سال ها $10. حالا رسیدیم به طبقه 12. بهش میگن اسکای بار. این رستورانشه، یه طبقه بالاتر اسکای باره. اینجا رستورانشه و طبقه بالاش میشه اسکای بار. ولی خود رستورانش هم یه بار داره. حالا بریم بالا اسکای بارش رو ببینیم.
خب دوباره صبح شد و زدیم بیرون برای اسلوگردی. دیروز دیگه اگه دیدین یهویی فیلم‌ها قطع شد به خاطر این بود که دیگه ساعت 7 است رفتیم خونه که کار کنیم. از دوستامون خداحافظی کردیم و رفتیم. من که تا ساعت 3 صبح داشتم کار میکردم، دورکاریمو میکردم و دیگه یعنی در واقع 3 روز اول هفته رو مرخصی گرفتم. این 2 روز رو کار میکنم توی نروژ و بعد دوباره 2 روز آخر هفته داریم. دوباره هفته بعدی تو سوئد باید یکم کار کنم. دوباره هفته بعدش مرخصی. کلا ترکیب مرخصی و دورکاریه دیگه همه سفرامون. حالا امروز صبح دوباره زدیم بیرون که بریم جاهایی که از اسلو مونده رو ببینیم. از قطار که پیاده میشی باید کلی سربالای پیاده بری تا برسی به مقصد اصلی. حالا رسیدیم به هولمنکولن که سکوی پرش اسکی بازان هستش و در کل ورزش اسکی توی این کشور نروژ اختراع شده. اینجا زمستونا میان پرش اسکی با چوب اسکیشون، تابستونا میان زیپلاین. نگاه الان این آقای آماده است برای زیپلاین. زمستون بیاین تمامش پوشیده از برفه و توی المپیک زمستانه کشور نروژ رکورد مدال رو داره. جالبه که اینجا چون که تو زمستون همیشه هوا تاریکه، تقریبا تو تاریکی اسکی میکنن دیگه و عادت کردن. شاید هم به خاطر اینه که نروژی‌ها انقدر خفن شدن توی مدال آوردن توی اسکی. البته که میگفتن که به خاطر اینکه برف نور رو بازتاب میکنه، همون یه ذره طلوعی که دارن، اون 3-4 ساعتی که وقت دارن یه ذره روشنایی باشه بیان اسکی کنن، اون نور آفتاب توی برفا بازتاب میکنه و چشم خیلی خوب میبینه تو اون نور. ولی بازم تاریکه دیگه، یعنی یه حالت نیمه غروب و طلوعی داره. گرگو میشه هوا وقتی اسکی میکنن. این قسمت هم میدونه اسکی سیمیلیتر رو درست کردن که شبیه سازی کردن این اسکی رو. میری پول میدی واردش میشی و احساس میکنی که داری تو به جای اون اسکی بازا اسکی میکنی. دقیقا همینجا. ببینیم چه جوریه. من که کنجکاوم. بیلتر $10 برای ادالته، برای بچه ها $7.5. خب بریم دیگه بگیریم. الان اومد بالا. تو دارن لگتشون میزنن. توریست کشته شد. وای توریست کشته شد. So please remain seated, and in case of emergency, press the red stop button above your head. سفگی نیفتی. نوبت ماشین.
دوستان کشور نروژ به جز اسکی بیشتر از همه چیز به طبیعت فوق‌العاده‌اش معروفه که البته فقط 1-2 ماه در سال میشه از این طبیعت سرسبز لذت برد، ولی بیشتر جاهایی که خیلی معروفه به طبیعتش بیرون شهر اسلوه که حالا ما وقت نداشتیم بریم توی این سفر، ولی برای اینکه یه طعمی از این طبیعت محشر نروژ بچشیم اومدیم این بالا که این منظره رو ببینیم و همچنین قراره یه جزیره گردی بریم که یه جنبه دیگه‌شو بچشیم. یه نفر اینجا داره اسکی رو آسفالت میکنه. این هم یکی دیگه. برای 10مین بار رسیدیم به این تئاتر ملی. اینجا ایستگاه متروش چون خیلی مرکزیه، هر بار میایم همینجوری بالاخره سر از اینجا در میاریم یه جایی. رسیدیم به فولک میوزیم، موزه فولکه که خونه ها و معماری های دوران مختلف توی این کشور نروژ نشون میده. این آقا ریشو هم مال یکی از دوران نروژ ها، کلنگاه لباساشو. خوب شده موقع افتاد تونستیم بهتون نشون بدیم بچه برای دانشجوها تیکت ورودیش $14، برای عددش $18 و برای بچه های زیر 17 سال کاملا رایگانه. خب دیگه تا وارد موزه شدیم مهتاب هم بهمون پیوست و حالا اولین مغازه رو اومدیم. مغازه که نمیدونم واقعا برای فروشه یا فقط برای دیدن. اینجا نگاه کنین لباسای محلیشون رو پوشیدن. به لباسای محلیشون مهتاب چی میگن؟ اسم لباس محلی نروژی هست بونات که هر کدومشون رنگ و طرحی که روش کار شده نشانگر اینه که مال کجای نروژ هست. مثلا مال شمال نروژ، مال جنوب و شرق آفریقا، مرکز نروژ و اینکه از خانواده ماهیگیر هستن یا خانواده کشاورز. گفتی بونات اسمشه؟ بورنات. نه بونات. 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 این خانومه الان کشاورزه یا ماهیگیره؟ لباسای ماهیگیر معمولا آبیه و لباس کشاورزا معمولا به رنگ سبز هستش. برای فروش هم هست. میگم مثلا اینو $6 میفروشن. از همینجا شروع شد این خونه های دوران مختلف. بریم ببینیم هر کدوم چه شکلیه و اگه بتونیم بفهمیم مال چه دوره‌ایه. اینی که داریم میریم داروخونه است، آپوتک. چه بوی آنتیکی میاد ولی توش. وای خیلی بوی کهنه خوبی داره. تازه میفهمم بعضی از این عطرها رو از رو چه بوهایی میسازن. این خونه خاص مال اوایل قرن 19 اینجا تا عکس میبینیم که نوشته مال اوایل قرن 19 و کلا نوشته که این سبک از خونه ها به عنوان تاورن هم استفاده میشده، ولی این خونه خاصی که الان توشیم به عنوان تاورن استفاده نمیشده. تاورن یعنی محل مشروب خوری. خونه هایی که توی این پارک میبینیم از جاهای مختلف کشور برداشتن آوردن اینجا گذاشتن که بتونیم ببینیم همه حالتهای مختلف یعنی یه شهرک درست کردن اینجا که قشنگ مجموعه ای از این خونه هاست که از نقاط مختلف جمع شده. حالا بریم داروخونه‌شو ببینیم. این ساختمون الان شده موزه داروسازی. خود ساختمونش سال 1713 ساخته شده، بعد دیگه آوردن اینجا کردنش موزه. آپوتک بهش میگن، داروخونه رو میگن آپوتک. اینجا مرکز داروسازیشون میده. خب داخلم که نمیشه رفت. از همینجا ببینید دست تکون بدید به داروها. این یکی به نظر مدرن تر میاد، فکر کنم مال قرن 20 باشه، حالا 1900 و چندشو نمیدونم، ولی خیلی حس و حال نوستالژیک داره. میوه و سیگار فروشی. بیا همه چی اینجا آف خورده. اینم دستگاه تولید سیگار برگه.
این بالا هم سیگار برگای عتیقه خوش شدهشو گذاشته. اینجا نوشته 1950. ببین قدیما چجوری تبلیغ سیگار میکردن، خیلی ریلکس. الان دیگه از این خبرها نیست دیگه تبلیغ سیگار ممنوعه. روده خراب و روی سیاه و اینا میزنن. اینم فلیسبرگ گاردن، سال 1940 ساخته شده ساختمونش. اینجا خونه یه شخصی بوده و چقدر شلخته بوده، نگاه کن جاشو جمع نکردن وقتی بلند شد. یا هم ازش دزدی کردن همینجوری برداشتن. یعنی این الان 180 ساله که همینجوری وسایلش ریخت و پاش مونده. نگاه کن از 1840 اینجوری زندگی میکردن هم توی اتاق. اینجا هم اتاق بچه هاشونه مثل این هم عکس خودش و خانواده‌شون. این آخرین خانواده‌ای که اینجا بوده 1920 بوده. اینجوری آب میکشیدن از چاه، اینجوری میکردن آب میکشیدن. این مال کیه؟ مثل که غذاشو زمانهای قدیم کوتاه بوده، چون هر چه بزرگی داره کوتاهه. اینجا نگاه مایتبه و خوبی و کتری. آره راست میگی، واسه همینم من 3 بار سرم خورد تو اینا بازم آدم نشدم، دوباره خوردم. 1925 ببینیم چه خبره. اتاق بچه شون این بالا توی اتیک بوده، اتاق زیر شیربونی. یه اتاق دیگه هم این بره. اون موقع ها عهد قدیم هم اینا دستشوییاشون این شکلی بوده. مثلا همینه که بهش میگن توالت فرنگی. این کی ساخته شده؟ اینم سال 1840 ساخته شده. توی همین اسلو هم بوده. چه بامزه دارن اینجا نون میپزن. اینجا خیاطی میکنن. هلو، چقدر بامزه است. قشنگ حس و حال قدیم رو به آدم میده ها. خیاطی و نون آشپزی و همه چیشون رو شبیه سازی کرد. گفتش که اینی که داشتن درست میکنن یه نوع کوکی یا شیرینی محلی نروژه که مال همون سال 1910 ایناست. این لباسا و تزییناتی هم که دیدیم مال همون دورانه و دارن برای بچه مدرسه‌ایایی که پایان سامر کمپشون اومدن اینجا به عنوان یه فعالیت پیکنیکی این کوکی‌ها رو براشون درست کردن ببرن بهشون بدن. دارم برای نتیجه‌های آینده‌ام لباس می‌دوزم. البته کارشو زیاد ندارم. یکی خونه جدیدتریه به نسبت 1954 و دیگه اینجا میتونید قسمت آشپزخونه‌شو ببینید و اینم سالن پذیرایی.
اینجا نوشته کریستیانیا سپربنک، البته که خیلی قدیمی نیست ساختمونش، ولی نکتهش این کریستیانیاست به خاطر اینکه قبلا اسم اسلو کریستیانیا بوده و به خاطر یه سری اختلافات سر اینکه مثلا حالا این کشور مال سوئد بوده، دانمارک بوده، چی بوده، یه حالت کانتروورشالی داشته اسم کریستیانیا و عوضش کردن به اسلو. اینم از یه پمپ بنزینی قدیمی که بالاش قشنگ نوشته بنزین استاندارد. کلبه‌های چوبی خیلی باحالن. این یکی مال سال 1600 تا 1700. اینم باز همون منطقه، باز همون سال 1600 تا 1700. کاربرداش هم اینجا نوشته کاو هاوس، نه گاواشون بوده. نگاه، این یکی استبله. نه اینا استبلن، دو تا کوچیکا. آقا میثم اینجا کار میکنین درسته؟ بله دقیقاً. توی همین موزه کار میکنن. آشنای محلی پیدا کردیم اینجا و آمیتیس جون مامان مهتاب جون معرفی کردن و قراره که از اینجا به بعد اطلاعات خیلی خوبی ازشون بگیریم. دیگه خودتون رو معرفی کنین. چقدر وقت اینجا هستین؟ نروژ زندگی میکنین؟ من میثم هستم و یه سال دارم توی موزه مردم شناسی اسلو تو نروژ کار میکنم. یه 2-3 سالی هست که توی نروژ زندگی میکنم و کارم هم کلا تور و راهنمای گردشگری و این حرفا هست. ایول چقدر عالی. خب پس حالا یه دونه مراسم رقص اینجا قراره اجرا بشه، رقص محلی، که بعدش میریم یکم دیگه توی این شهرک میگردیم. ببینیم زبان نروژی چجوریه. Og den teknikken den heter også lokking. Og da synger man forskjellige melodier, fordi de betyr forskjellige ting. Så akkurat den Seimisa, den var til kuene sine. Da ber hun kuene komme hjem شبیه til seg ترکیه selv. برای من. Så akkurat den Seimisa, den var til kuene sine. میثم جان این رقصی که الان دیدیم مال چه دورانی بود؟ این رقص‌ها هر کدومشون از منطقه خاصی هستن. میتونه مثلا تو شمال نروژ رقص خاصی رو انجام میدن، تو جنوبش یک رقص خاص دیگه ای رو انجام میدن. میتونم بگم تو هر منطقه رقص مخصوص اون منطقه است و اینها تو هر 45 دقیقه‌ای که دارن این رقص‌ها رو انجام میدن از مناطق مختلف رو با لباس‌های مختلف دارن نشون میدن. یعنی این لباس بعدی قراره یه جور دیگه باشه. رقصش یه جور دیگه قراره باشه ولی لباس همون لباسشون نمیتونن تو این مدت عوض کنن، ولی رقصش قراره تغییر بکنه و یه رقص دیگه رو انجام بدن. همه لباس‌ها و رقص‌ها از مناطق مختلف انتخاب میشه و انجام میشه و جالبه که هر منطقه‌ای مثلا تو قسمت غرب بتونم بگم یک منطقه میتونه مثلا چند نوع لباس داشته باشه و چند نوع رقص داشته باشه. یعنی اینجوری نیست که فقط یک نوع دارن. انواع مختلف لباس. حالا تو موزه که داریم میچرخیم تو قسمت‌ها و خونه‌های مختلف میریم
میبینید که لباس ها فرق میکنن تو دیتیلاشون، تو ظریف کاری ها و دوخت ها و پترنایی که توش دارن، اینا خیلی با هم دیگه فرق میکنن همشون. یکی از قسمت های خیلی مهم موزه که تو این تور موزیمز هایلایت ما میچرخونیم اینجا هستش، منطقه ستستال هستش. منطقه ستستال تقریبا از جنوب نروژ کاملا این خونه ها انتقال داده شدن به این قسمت. منطقه ستستال یک منطقه کاملا کوهستانیه و خونه ها دقیقاً رو شیب اینجوری قرار گرفتن که این قسمتی که خونه های دو ردیفه بهش میگن، ردیف بالایی که دقیقاً بالای قله تقریبا قرار داره برای خانواده ها و آدم هاست که زندگی میکنن. این قسمتی که میبینید تو ردیف دوم پایینتر قرار داره که برای حیوانات هستش، اسب ها و گاوا و مرغ و خروس یا هر چیزی که داشتن، و پشت اینا هم مزارعشون قرار داشته که به راحتی بتونن اون پسماند و چیزهای حیوانات رو هول بدن بره پایین برای کوددهی مزرعه ها. اینجا اگه دقت کنید 2 نوع خونه هستش که بریم جلوتر بهتون نشون میدم. حتی نوشته اورستوا که سالش هم نوشته دیگه 1650 تا 700 دقیقاً که برای زندگی هستش، که این خونه یکی از اولین خونه هایی بوده که به این موزه انتقال داده شده. و خونه دوم هم که اینجا هستش، اینجا بیشتر میخواد برای استوریج استفاده میشه، برای انباری استفاده میشه پایینش، که مواد غذایی اینا رو این پایین انبار میکردن در طول زمستون. و طبقه دومش که اون بالا داری میبینی کنده‌کاری های بسیار زیبایی حتی رو در و اونجا قرار داره. طبقه دوم برای نگه داشتن وسایل زینتی مهم، لباس ها استفاده می شده و اگر هم مهمون داشتن اون قسمت برای اتاق خواب مهمان استفاده می شده که از داخل راه نداره، از کنار از بیرون پلکان داره و میره اونجا و کسی به جز مادر خانواده اجازه نداشته کلید این ساختمون رو داشته باشه برای اینکه اشراف کامل داشته باشه اون مواد غذایی که برای زمستون و بعد اون خواهند داشت، بدونه که چی میاد چی میره و چی کمه که اون رو تولید کنن و اضافه کنن. و این زیربنای سنگی که میبینید اونجا شده از سال 1600 به بعد تقریبا شده، تو قرون وسطا نبود، بعد اون شده به خاطر اینکه جلوگیری کنه از ورود نم و همینطور حیوانات مثل موش و چیزهای موریانو اینا به بنا و بنا رو نابود کنه. چه باحال. بفرمایید، خوش اومدید. خونه خودتونه. تو رو خدا خجالت نکشید. بفرمایید داخل. هلو. حالا میریم یه خونه اون بالاتر هست، تنها خونه کپی که تو این مجموعه وجود داره که ما میتونیم بریم داخل اون و شما دقیقاً داخل خونه رو ببینید که چجوری زندگی می‌کردن و چطور بوده. چون این خونه ها الان حفاظ شیشه‌ای دارن و شما داخل خونه نمیتونید برید اگه چیز بکنید. به علاوه این که بچه‌های بالای وقتی به 15 سال به بعد میرسن دیگه تو خونه با پدر مادر نمیخوابن و اونا میان توی همین میان با گوسفندا میخوابن، با گاوا میان داخل تا بهتون میان داخل اینجا با گاوها، جایی که گاوها هستن اینجا این قسمت میخوابن. این قسمت رو این گلیمی که دارین میبینین زیرش رو چند لایه کاه و علف پر میکنن، هر سال هم عوضش میکنن و بعدش یک گلیم یا پتوی پشمی میندازن روش و همینجا زندگی میکنن. این فقط مختص بچه‌ها نبوده، حتی کسایی که ازدواج هم کردن و توی این مزرعه، بچه‌هایی که ازدواج کردن و توی این مزرعه هم زندگی میکنن با بچه‌هاشون اینجا زندگی میکردن تا اینکه از این مزرعه جدا بشن، برای خودشون یا مزرعه‌ای بگیرن یا قسمتی از مزرعه مال اونا بشه و بتونن برای خودشون ساخت و ساز انجام بدن و یه خونه جدیدی داشته باشن. پس بچه‌ها به سن تکلیف که میرسن میان با گاوا زندگی میکنن. بعد ازدواجشون بچه‌دار هم که میشن میان همینجا زندگی میکنن. جالبه همه این گاوها اسم داشتن و نوشته شده هم هستش، همه اینا رنگشون، قدشون و مقدار رشدشون هر سال و همه اینا اینجا ذکر میشده و نوشته میشده. به هر حال ثواب داشتن دیگه، شیر میدادن، گوشت میدادن. بچه هم اونم نمیداد. تنها بچه‌ها نبودن، کسایی که تو مزرعه هم کار میکردن همین جاها میخوابیدن، تو این یا قسمت‌های مختلف با همین استبل و حیوانات میخوابیدن، همه کارکنای به قولی مزرعه. پس حسابی دماغشون به بو عادت داشته دیگه. خب تو دمای منفی 20 درجه جای گرمی بوده برای زندگی کردن، یکی از جاهای خیلی خوب برای زندگی کردن بوده. آره، چون گاوا گرما داره. دقیقاً. یکی از اهداف این موزه که اصلا کلا بنا گذاشته شده این موزه اینه که به بچهای نروژی به همه نشون بدن که
از 500 سال پیش تقریبا پدر بزرگ‌ها، مادر بزرگ‌ها و نیاکانشون چجوری اینجا زندگی می‌کردن، تو این هوای سرد چجوری ماهیگیری می‌کردن، مزرعه داری می‌کردن، خونه داری می‌کردن، با مشکلات چجوری بر مشکلات فائق می‌اومدن. سبک زندگی رو از 500 سال پیش تا الان رو به همه داره نشون میده این موزه. بسیار عالی. تو هر جای نروژ برین، تو این روستاها و شهرهای کوچیک‌تر این نوع سقف رو می‌بینید که روش چمن هستش. این قسمت اینجا پوسته های درخت هست، بهش میگم بیچ بارک، فکر کنم پوسته درخت قان میشه، فکر کنم اون چیزی که من فارسیش رو پیدا کردم که تقریبا یک کم چرب هستش و باعث میشه که آب رو بلغزونه و بریزه پایین، یعنی نده بره داخل ساختمون. تقریبا 7 تا 17 لایه از این پوسته های درخت قان رو اول میچینن روی سقف چوبی که درست کردن، ولی اونا چون سبکن باد اونا رو میندازه، به خاطر همین میان از اطراف چمنایی که هستش رو میکنن، یه لایه رو سبزه چمن میاد روی اینها و ریشش میره بالا، لایه دوم رو ریشش رو میذارن ریشه بعدی، اینا با هم دیگه رشد میکنن، استحکام پیدا میکنه، باعث میشه رطوبت رو بگیره و هیچ گونه آبی رو به داخل خونه رسوخ نده و به این صورت نمیذاره بپوسه، نمیذاره آب بیاد داخل، آب نفوذ کنه به داخل. حالا چرا انقدر کوتاه بوده دراشون؟ این چرا کوتاه بوده؟ بریم داخل تا بهتون بگم چرا کوتاه بوده. معمولا توی کلیساها اینا کوتاه درست میکنن که خمش یه جوری مثلا چی میگن، نه همچین چیز تواضع چیزی نداره اینجا چند تا دلیل داره که من اینجا بهتون توضیح خواهم داد. با موریانه چی کار میکنن؟ نداره؟ اینجا هم بوی خیلی خوبی داره، خیلی بوش کهنه و خوبه. این خونه‌ای که الان ما تونستیم بریم داخلش، این یک کپی هست، رپلیکا هستش از اون خونه‌ای که اونجا دیدیم الان بهتون نشون دادم و به خاطر همینه که میتونیم ما بیایم داخل. تنها کپی هم هستش که توی موزه وجود داره، درست کردن که مردم بیان و داخل خونه رو از نزدیک ببینن که چجوری هستش سطح زندگی رو. چیزی که اینجا الان میبینید این هستش، به این خونه ها میگن اورستوا یا همون اوپن هارت. منبع آتش وسط خونه قرار داره، آتش رو اینجا روشن میکنن، دود همه جا رو میگیره، پس نتیجتا توی اون سقف یه دونه دریچه درست میکنن که یه قسمتی از دود رو ببره بالا. ولی اگه رو دیوارها نگاه کنید، الان که من وایسادم اگه زمان قدیم بود خفه میشدم، باید اینجوری بشینید تا مثلا تو این حدود باشه بتونی زندگی بکنی. این در حتی تو در هوای منفی 20 درجه هم باز بوده، برای اینکه همیشه باید باز باشه، هوا بیاد داخل، سیرکولیشن، چرخش هوا درست کنه، دود رو فشار بده بره بالا، از اونجا بیرون یه خورده بتونن نفس بکشن و زندگی بکنن. یکی از دلایلش این بوده که همیشه باز بوده، پس سرمایه زیادی نیاد داخل. دومی این بوده که هر چقدر شما این رو خراش بدین برید بالا، استحکامش میاد پایین، پس هر چقدر کوتاه‌تر باشه استحکام و ما بیشتر روی این قسمت. این به خاطر اون بوده. و اونجا وقتی که میپرسن وقتی بارون و برف میاد اون چیکار میکرد اینا، از روده گاو و گوسفند روی چارچوب چوبی میکشیدن، درست میکردن عین چتر و با یه چوب میتونستن این ور اون ورش بکنن، حرکتش بدن وقتی بارون یا برف هست از بیرون، اونو میکشیدن بالا، در این حال که باز دوباره یکم دور هم میومد و موقعی که نبود کاملا میکشیدن کنار و نور میافتاد. تنها منبع نورشون این سوراخ بوده که اون بالا هستش و آتشی که اینجا همیشه روشن بوده. این سنگی که اینجا قرار داره برای اینکه از جلوگیری کنه از باد و گرما رو پخش نکنه و این سنگ گرما رو انعکاس بده به همه جای خونه. تنها منبع گرمای خونه همینجا بوده. اینجا تقریبا 3 تا نسل زندگی میکردن، پدر مادر بچه‌هاشون، پدر بزرگ مادر بزرگ. 2 تا تخت بوده، تخت زیاد بزرگ نیستن چون قد کوتاه نبودن، فکر کنید تختا کوچیکه. هوایی به اون سردی مجبور بودن خودشون رو مچاله کنن، تو همدیگه بخوابن. پدر و مادر با 2 تا بچه اینجا، پدر بزرگ مادر بزرگ با 2 تا بچه اونجا میتونستن بخوابن. اینجا هم یه اتاق کوچکی هستش که میتونستن وسایلشون رو نگه دارن، مواد غذایی رو در صورت لزوم اینجا و تابستون‌ها به عنوان اتاق خواب و همینطور اینجا میتونسته اتاق خواب پدر بزرگ مادر بزرگ باشه. تنها کسایی که حریم خصوصی برای خودشون داشتن، بقیه هیچ کی نداشته تقریبا حریم خصوصی. این رو به عنوان یویو باید بهتون بگم که فکر کنید چه شکلیه این یویویی که اینجا هستش. تقریبا شبیه داسه، شبیه داسه ولی بیشتر این تصنعیه و شبیه اسبه. اسب خوششانسی میاره و از قدیم خیلی هم دوست داشتن و شبیه اسبه. این برای اینه که بتونن این به عنوان وقتی غذا میپزن با یک قاطع خیلی بزرگ، با یه چیز بزرگ اینجا درست میکنن، بتونن غذا وقتی پخت بکشن کنار گرمش کنن و کاملا یک سیستم کاملا چوبی هست که اینجا قرار داره.
همینطور وقتی دود این قسمت بالا قرار داره، گوشتاشون و موادی که می‌خواستن دودی کنن و خشک کنن رو از اون قسمت بالا استفاده می‌کردن. همه تو یک قابلمه بزرگ چوبی غذا می‌خوردن با یک قاشق چوبی از داخلش و وقتی هم که غذاشون تمام می‌شد روی آستینشون تمیز می‌کردن، می‌زدن اونجا میموند. هر کی قاشق خودش رو میشناخته اونجا آویزون می‌کردن. حالا این هم گوشتایی که گذاشتن اینجا دودی بشه بالای آتیش. این رو میتونید بگیرید ببینید مثلا چی هستش. این در اصل حلقه نامزدی یا رینگی که وقتی خواستگاری میکنید و الان مدرن به دختر یا پسر میدین، این نقش اون حلقه خواستگاری رو اجرا میکرده تو زمان قدیم، تو زمان قرون وسطا. یک کار چوبی هستش که حکاکی شده به صورت ظریف و پسر به دختر میداده. و این نشان از این بوده که هر چقدر ظریف‌تر و خوشگل‌تر بوده، نشان از این بوده که پسر مهارت و توانایی کافی رو داره، یاد گرفته درباره مزرعه داری و حکاکی. هر آن چیزی که تو مزرعه نیاز هست رو یاد گرفته و آماده مسئولیت پذیری برای یک زندگی جدید هستش. و در جوابش اگر دختر این کار حکاکی شده یا به اصطلاح حلقه ازدواج رو قبول میکرد، در جوابش یک دستمال پارچه‌ای تزیین شده رو با پشم به پسر هدیه میداد، در جواب که اونم نشون بده که من هم آماده ازدواج هستم و همه کارها مربوط به مزرعه داری و خونه داری و پخت پز و دوخت و دوز رو یاد گرفتم، بچه داری رو یاد گرفتم و آماده ازدواج هستم. ولی اگر دختر هدیه رو قبول نمیکرد، اون موقع چوب میزنه. این برای اتو بوده به این صورت، اینجوری اتو میکردن لباسا رو. اگر قبول نمیکرد پسر دیگه حق نداشت از اون دختر دیگه خواستگاری بکنه، اون ماجرا، اون پرونده بسته شده بود و حتی حق نداشت این رو به یک دختر دیگه هم هدیه بده. باید دوباره یک چوب دیگه رو پیدا میکرد، حکاکی میکرد و یک پروسه‌ای که دوباره به کسی دیگه بده و خواستگاری کنه و این رو تو اتاق حال خونه‌شون آویزون میکردن. وای به حال پسری که خیلی از اینا داره دیگه، همه عین گاو پیشونی سفید، هیچ دختری بهش بله نمیگفت. اون خونه‌هایی که اونجا دیدیم و این خونه رو که میخوام بهتون بگم، به نظرتون چه تغییراتی دارن؟ یعنی چه فرقی با هم دیگه میکنن؟ خیلی شیکه، این دیگه جدیدتره احتمالاً، یعنی تو بزرگتره. به جز بزرگی روف داره. آفرین، کاشی سنگی اصطلاحاً میگیم. روش کار شده، کاروینگ داره، قبلیان کاروینگ داشتن. نه دراش بزرگتره، بلنده دیگه، کلت نمیخوره. سقفش فرق کرده، چمن نیستش، تارف نیستش، الان دیگه کاشی‌های سنگی روش گذاشتن. بعد بالاتر اگر پشت بخواید نگاه کنید دیگه رستوران نیستش، یعنی سوراخ داشته از وسط شده هیس استوا یا فایر پلیس شده بالا، پنجره اضافه شده بهش. حالا درباره این خونه که الان هستیم، این خونه اسمش هووه هستش، از منطقه هدال توی تلمارک اینجا انتقال داده شده و بعد از سال 1700 ساخته شده، یعنی 1738 تاریخ ساخت این خونه هستش و کاربریش هم گست هاوس یا پارتی هاوس بوده اینجا و متعلق به تون سونستاتر هستش. این خونه تغییرات عمده‌ای که با خونه قبلی که دیدیم داره اینه که دیگه تو خونه قبلی اورستوا بود، تو مرکز خونه بود، اون منبع آتش، ولی اون اومده کنار. وقتی میاد کنار یعنی فضای زیادی داره برای زندگی کردن و لذت بردن ازش و این وسط میتونستن چون پارتی هاوس بوده برقصن و فضای خوبی داشته برای رقصیدن و لذت بردن. و چیزای دیگه که اضافه شده، سقف رو نگاه کنید اینجا چون فایر پلیس اضافه شده همه دود میرفته بیرون، پس میتونستن سقف رو چیکار کنن؟ رنگ کنن و رنگ سفید که نشان از ثروت و ثروتمند بودن اون خانواده داشته رو انتخاب میکردن برای سقفشون. یکی دیگر از چیزهای دیگه که فرق کرده اینجا اون ظرف‌های غذاخوری که اونجا هستش. تو دوره‌های قبل تو کاسه‌های فنی یا چوبی غذا می‌خوردن، ولی الان دیگه از قبل این سینی‌ها و بشقابایی که درست کردن اونجا استفاده می‌کنن و می‌خورن و همه اینها نشان از یک استاتیو، یک جایگاه خانوادگی و ثروتمند بودن اونها رو نشون میده. چیز دیگه که اضافه شده دیگه الان به راحتی دیگه نیازی نیست که از آتش یا از سقف سوراخ بشه و روشنایی داشته باشن. پنجره و شیشه هستش و باید بگم که صنعت شیشه سازی و پنجره از سال 1750 به بعد توی نروژ شروع کرد، ولی این خونه در سال 1738 ساخته شده. یعنی اینکه این پنجره ها رو وارد کردن، ایمپورت کردن، از انگلستان ایمپورت وارد کردن و هزینه پنجره ها 1/3 هزینه کل خونه
هزینه داره، یعنی انقدر گرون هستش اون پنجره، اون 4 تا تیکه پنجره و شیشه‌ای که وارد شده. و دیگه هاروینگ یا همون کنده‌کاری تو همه جای خونه میتونید ببینید، رنگ سبزی که اضافه شده، دیگه میتونن رنگکاری اضافه کنن و اینها همشون نشان از لاکچری بودن و ثروت این خانواده. شما این مجموعه که اینجا میبینید، این مجموعه سال 1880 اینجا توسط پادشاه اسکار دوم پادشاه نروژ و سوئد اینجا جمع آوری شده. 5 تا ساختمان هستن، هووه، استافشیرکن و سه تا دیگه که اون پشت هستن. استافشیرکن یا همون کلیسای چوبی در سال 1800 و تقریبا 83-4 اینجا انتقال داده شد از منطقه گول هالیندال تو راه اسلو به نروژ به اینجا انتقال داده شد. اسلو به کجا؟ اسلو به برگن. آها خب انتقال داده شد اینجا، تقریبا هم 2 سال طول کشید انتقال داده شد و در سال 1885 اینجا رو سرهم کردن. 1/3 همه متریالی که اینجا هستش اوریجینال از سال 1100 خورده ای اوایل قرن 12 هستش. این کلیسا این کلیسا متعلق به اوایل قرن 12 هستش. و چرا بهش میگن استاف چرچ یا کلیسای چوبی؟ به خاطر این ستون‌های چوبی که فریم این کلیسا رو تشکیل میده. بعد هم این تخته های چوبی رو میذارن، قابش کامل میشه و سقفش رو به صورت چوبی روش میذارن. این ستون های باربر چوبی بهش میگن استیو و اسمش از اونجا گرفته شده. این کلیسا این قسمت درب ورودی غربی هستش که اینجا قرار داره که اینجا میتونید عکس یک پادشاه انتزاعی محلی وایکینگ ها اینجا هست، عکس اژدها هست، عکس شیر هستش اون گوشه و عکس حیوانات مختلفی اینجا حکاکی شده. درسته کلیسا اومده، مسیحیت اومده، ولی همچنان هم به اون اعتقادات پیگن یا چیز خودشون هم اعتقاد داره. این 2 تا ستون اولی که اینجا سمت چپ من و 2 تا ستونی که سمت راست من قرار داره، اینها یه نمونه نقاشی مانند روشون هست. اینا رو درست کردن خودشون روش در آن زمان که یک نشانی، یه شباهتی به سنگ مرمر داشته باشه، چون کلیساهای اروپایی همشون با سنگ مرمر بوده. اینا هم دوست داشتن که اونجوری باشه، ولی چون اینجا سنگ صاف و درست نمیتونستن استخراج کنن و نبوده، با چوب درست کردن و این طرح مرمر رو روش درست کردن. حالا این 2 ستون اول رو ثروتمندا اینجا، آدمایی که استچو داشتن و ثروتمند بودن اینجا وای میسادن و به دعا گوش میدادن و پشت سر اونها آدمهای فقیر و غیره وای میسادن. اگه این ستون‌ها رو به بالا نگاه بکنید، پیکره هایی هستش، صورتک هایی هستش که در کل 12 تا صورتک توی این بنا وجود داره که 2 تاشون هم اینجا قرار دارن، اون قسمت قرار دارن که تاج دارن اونا و یه جورایی شبیه پادشاه هستن اون صورتک. و دقیقاً اون یکی هم همینطور، اونجا هم باز دوباره این قسمت بالاش دوباره صورتک هست که این نقاشی که این قسمت داخل کلیسا هستش، اینا در تعلق به قرون وسطا یا 800 سال پیش نیست. اینها در سال 1652 به این قسمت اضافه شده. تو این قسمت اسم اون کشاورزایی که اونور نمیتونیم بریم، کسایی که اینجا کمک کردن این نقاشی‌ها کشیده بشه، اسمشون اینجا نوشته شده و جالب اینه که اسم نقاش اینجا نوشته نشده. اون قسمت که تابلو شام آخر رو نقاشی کردن اونجا و این قسمت هم 4 اوانجلیست هستش که اونجا قرار داره. و همینطور این پایین رو اگه نگاه کنید، خط رونیک یا نروژی قدیمی اونجا یه سری چیزها نوشته شده و همینطور علامت حیوانات مثل اسب و چیزهای مختلف که از 800 سال پیش هستش اونجا حکاکی شده و اونجا مونده بود. بعد از اینجا نیت داشتیم بریم موزه کشتی‌های وایکینگی شهر اسلو که میگن بزرگترین و سالمترین کشتی وایکینگی بجا مونده رو اونجا میشه دید، چون که وایکینگ‌ها یکی از مهمترین بخشای تاریخ نروژ و همچنین دانمارک و سوئد هستن و میخواستیم بریم اونجا راجع به این تاریخ صحبت کنیم. منتها فهمیدیم که این موزه از 2-3 سال پیش تعطیل شده برای بازسازی و تا 3-4 سال دیگه هم قرار نیست باز بشه. در نتیجه تصمیم گرفتیم به جاش وقتی رفتیم سوئد بریم موزه وایکینگی اونجا رو ببینیم و اونجا راجع به تاریخ وایکینگ‌ها صحبت کنیم. پس به کانالمون سابسکرایب کنین که داستان وایکینگ‌ها رو هم توی کانالمون بشنوید. حالا بریم ادامه سفر نروژ رو با هم ببینیم.
همراهان پیج و کانال یوتیوبمون بودن. خب خودتون رو معرفی کنین. من سارا هستم، به همراه خواهرم امروز اومدیم با نیکا حسین عزیز بیرون و خیلی خوشحالیم که نزدیک می‌بینیمتون. ما هم خوشحالیم شما رو می‌بینیم. خیلی چند سال ممنون. اجازه نمی‌کنین؟ 22 سال. این غذا سلمون وحشی. سلمون وحشیه، سالمون به فارسی میشه، که به خاطر اینکه صادرات اصلی این کشور سالمونه، ما اومدیم سالمونش رو حتما همینجا امتحان بکنیم و بخوریم. البته اون دوستمون فکر کنم یه چیز دیگه. اون ماسله، خب این دوستمون هم مهتاب هم خب به هر حال اینجا دیگه زندگی میکنه، براش مهم نیست. شما چی؟ منم میتبال گرفتم با سس قهوه‌ای و غذا سوئدیه. هر دو تاشون همشون یک قراره به منم بده. غذای اسکاندیناوی الان دیگه طوره. قرار شد. خب اینم که باسمون سس سر. خیار و اینم یه سس مخصوصه که معمولا توی با این ماهی درست می‌کنن. خیلی ممنون. ما الان دوباره اومدیم جنوب شهر که بریم سمت اسکله قایقا که میره سمت جزایر. این بار سوممونه که توی این قسمت از شهر داریم قدم میزنیم. خیلی باحالن این خونه های شناوری که ملت میرن توش سونا نشستن آفتاب میگیرن، بعدم میرن از تو سونا و بعدم تو آب یخ شنا میکنن. طبقه بالای هر کدوم از این قایقا که پایینش سونای صافه کامل و میتونن برن قشنگ آفتاب بگیرن و دوباره برن تو سونا و بپرن تو آب. اصلا خیلی کیف میکنن اینجا. این کشتی روتر، اومدیم سوار این کشتی‌های روتر بشیم که با همون بلیط‌های روزانه اتوبوسمون که گرفتیم با اینا میریم سمت جزایر. جالبه بدونید این آبی که الان با کشتی واردش شدیم دریاچه نیست، اسمش هست اسلو فیورد و یکی از فیوردها یا به فارسی آبدره‌های کشور نروژه. آبدره‌ها معروف‌ترین جاذبه‌های طبیعی کشور نروژ هستند که توسط یخ‌های قطبی در عصر یخبندان ایجاد شدن و نحوه شکل‌گیریشون خیلی جالبه. توی عصر یخبندان که یخچال‌های سنگین و قدرتمند روی زمین با سرعت خیلی کم می‌لغزیدن، آروم آروم سنگ‌ها رو از جا می‌کنده. این سنگ‌ها می‌شدن جزوی از یخچال و مثل سوهان عمل می‌کردن که این یخچال‌ها بتونن آروم آروم زمین رو بسابن و دره‌های پرشیب به شکل یو ایجاد کنن. ما توی این سفر به خاطر محدودیت زمانی فقط همین اسلو فیورد رو تونستیم ببینیم. این فیورد به خاطر عرض زیادی که داره شکل دره‌ایش کمتر واضحه، ولی آبدره‌های دیگه توی نروژ این پدیده شگفت‌آور طبیعت رو بیشتر نمایش میدن. برای دیدن این آبدره‌ها بهترین راه اینه که پرواز کنیم به شهر برگن که از شهر اسلو و حتی خیلی از کشورها مثل دانمارک، آیسلند و فنلاند پرواز مستقیم داره. از اونجا هم میشه ماشین کرایه کرد و به همه آبدره‌های اصلی سر زد، هم میشه با قطار رفت چند تا از معروف‌ترین آبدره‌ها رو دید. شهر فلام یکی از زیباترین شهرهای نروژ و دسترسی نسبتاً آسونی داره و بغل آرلند فیورد قرار داره. این آبدره به سوگن فیورد معروف به شاه فیوردها هم راه داره که هم میشه از شهر فلام با کشتی رفت اونجا، هم میشه با ماشین کرایه‌ای رفت. یکی دیگه از فیوردهای خیلی معروف گایرانگر فیورد هست که یکم شمالی تره و جون میده برای تابستون که هوا تاریک نمیشه. تو قسمت جنوبی تر کشورم فرا فیورد پیشنهاد میشه که یکی از بهترین جاهای دنیاست برای قایق یا کایاک سواری و همچنین پدل بورد سواری.
نه این جزیره هویدویاست یا همون هویدای خودمون. اینم کشتی که باش اومدیم. بریم ببینیم هویدا رو وسط جنگل پیدا میکنیم یا نه. هر چند وقت یه بار این قایقا میان و میرن؟ هر یه رو یه بار. رسیدیم به این توپ‌های جنگی. مهتاب میگفتش که این توپ‌های جنگی رو زمان جنگ جهانی دوم در مقابل هیتلر استفاده کردن. احتمالاً می‌خواسته از این طرف بیاد اینجا رو هم بگیره، اینا توپ مینداختن رو سرشون. من از همینجا با نیکا و مهتاب خدافظی میکنم. باید برم خونه بشینم کار کنم یا 6-7 ساعت حداقل، اگه کارم تموم نشه 8 ساعت 9 ساعت. دیشب که از 7 شب تا 3 صبح کار کردم. امروز امیدوارم تا 1 بتونم تمومش کنم که به پرواز ساعت 8 صبحمون برسیم. فعلا بچه‌ها مقصد بعدی برلین. اینم دیگه آخر هفته است، شنبه یا شنبه است دیگه، از کار خبری نیست اونجا. فعلا اینم یکی از قلعه هایی بوده که توی این جزیره قبلا ساخته شده و حتی خراب شده. اینجا معمولا برنامه است؟ بعضی وقتا هستش ولی نه زیاد. بچه این قسمت ساحلا رو خودشون ساختن. اینجا ساحل وجود نداشته، ماسه ها رو از جاهای دیگه آوردن و اینجا ساختن. ساحل ساختن که مردم بتونن بیان استفاده بکنن و بغل آب بخوابن. حالا میخوام یه دستی بزنم به آب ببینم آبش چطوره برای این هوا. خوبه، نه واقعا خوبه، میتون میده برای شنا کردن. آی خیلی خوبه. اینا چیه؟ خدا چطوری تو؟ چی با خجالت نمیکشی داری میری نزدیک؟ چی میخوای منو نوش بزنی؟ جون من کفتراشون هم چقدر خوشگله، همه جاشون سفید و یه کله سیاه میشه، تیره میشه. کجا میری؟ کاریت ندارم عزیزم، نرو، منو با خودت ببر. بودو دوباره با یکی از همین قایقای روتر سوار شدیم و داریم میریم سمت اسلو. همینجا کنار اسکله ساختمون نابل پیس سنتره، جاییه که جایزه صلح نوبل رو به افراد مختلف میدن. مثلا خیلی سال پیش اوباما اینجا جایزه گرفت. پشتش هم موزه ملیه. به این بالا میگن آکرشوس فسنی. خب بعد به این پارکه چی میگن؟ خانه سرخ. مجسمه مستحجن دارین ها، همش همینجوری فرت و فرت.
وضعیتش چیه خانم؟ شما یه توضیح بده. چرا اینا همه مجسمه هاتون به جز مجسمه ملکه بعد انقدر لخت و پتی باشن؟ خجالت نمیکشن؟ نمیدونم. این ور آهنگ رومانتیک داره پخش میشه، اون ور آهنگ اسپانیولی لاتین. خیلی باحاله. ببینید چقدر فرق داره یهو از این سمت چپ همه دارن تون تون سالسا میرقصن و این ور که یهو دارن با هم رومانتیک بازی میکنن. اینا هم که خیلی تو حسن. خانومم موهای زیر بغلشو نزده. قشنگ میتونید اینجا الان تفاوت حس کنید. روز که اومدیم اینجا ابری بود و خیلی آفتابی نبود، خیلی تعداد جمعیت کمتر بود تا الان. اینجا هم یه دونه پورت ساختن دقیقا وسط همین خلیج که میتونیم ازش رد بشیم و تجربه خوبی داشته باشیم. اینو ببین، یه ماکت کوچولو. خیلی گوگلیه. این چیه؟ برای چیه؟ این به عنوان همین نمادی از همینجا که رو آب ساختن، همین کار ماکتش رو درست کردن. این پولا رو هم ساختن که سریعتر برسی به اون وقت. در کل بخوام تجربه حالا خودم رو بگم، خیلی شهر کوچیکیه اسلو، طوری که ما چند بار جای مختلف و چند بار دیدیم تو همین 2 روز و اصلا تو همین 2 روز برامون تکراری شد. معلومه ما چی میکشیم. ما حتما برمیگردیم یه زمان برای دیدن طبیعت نروژ و شمالش که واقعا دیدنیه. متاسفانه ما این بار نتونستیم بیایم. قسمت کلیف جامپینگه، مردم میرن اون بالا که بپرن از اون بالا تو آب. شاید باورتون نشه ولی الان ساعت 10 شبه و تازه اینجا داره غروب میشه. آره نرفته برمیگرده. من دیروز دیدم دقیقا سر ساعت 12:01 نصف شب رفت پایین، یعنی دیگه یکم تاریک شد ولی نه خیلی، بعد 2 ساعت بعد دوباره طلوع شد. وای اصلا تجربهش جالبه. با ساعت 3 صبح هوا همچنان روشنه و کلی جمعیت بیرونن. من برگشتم خونه. ساعت 3 صبح نیکا تازه رسید خونه، منم کارم تازه تموم شده. نگاه کنی خیلی جوش باحال. جمعه شب شبای قبل از این خبرها نبود ولی همینجوری تا صبح بیدارن، ملت دارن این ور اون ور میچرخن. تازه اینجا منم مرکز رفته بودم. نیست، اینجا مرکز زندگی شب اسلو نیست، اینجا غرب شهر بغل هتل مونه و اینقدر پر آدمه. نیکا رفته بود پیش همین دوستامون مهتاب و مامانش آمیتیس دیگه، شام پیش اونا بود و داشت ناخوناشو درست میکرد پیش همونا. آره مهتاب حسابی کارای ناخونم انجام میده، کارش هم فوق‌العاده خوبه که برای همین منم دیگه رفتم پیش خودش. ببین چه مهمونی. نه پارتی بودن حسین؟ اینم ناخونای منه. مبارکه. حالا دیگه میریم که بخوابیم، 2 ساعت دیگه بعد پاشیم بریم فرودگاه. امیدوارم فردا تو برلین جون داشته باشیم فعالیت کنیم و ولاگ بگیریم.
یه ساعت هم تو هواپیما وقت داریم بخوابیم. ببینیم چی میشه دیگه. رسیدیم به فرودگاه. نیکا خوابالو من 45 دقیقه خوابیدم، نیکا هم 2 ساعت. خدا به ما رحم کنه توی برلین. این موجودات میبینیم بهشون میگن ترول. اینا مثل این که در از توی افسانه های نروژ شروع شده و وارد جای دیگه شده. به اینجا میگن سرزمین ترول ها، یعنی کشور نروژ به عنوان سرزمین ترول ها شناخته میشه و من میخوام اینو به عنوان یادگاری که 8 دلار هم هست بگیرم که ترول وایکینگه. آره یعنی ترکیبه. نوشته نورج، اسم قدیمی نروژ، یعنی مدلی که خودشون میگن. ببینید کجا رسیدیم و چه موقعی. شهر برلین، آلمان. و زمان فینال یورو 2024. البته زمانی که شما این ولاگو میبینید دیگه نتیجهش مشخص شده، ولی ما هنوز نمیدونیم اسپانیا قراره ببره یا انگلیس. حسین لباس اسپانیاییش هم آورده که بریم برای جیغ و هورا برای اسپانیا، ولی دیگه این ولاگو میبندیم. انشالله ولاگ بعدی رو ببینید. ما برمیگردیم با برنامه‌های برلین و کلا آلمان. اگه هنوز سابسکرایب نکردید دیگه سابسکرایب رو بزن که برنامه فینال هم از دست ندید. دعا کنیم که اسپانیا ببره. من که همیشه تیمایی که طرفدارشونم آخرش حذف میشن، ولی دیگه امیدوارم این دفعه استثنا بشه. ببینیم چی میشه. تا ولاگ بعد، بدرود.